عزیزان، در ویدئوی قبلی مراحل ساخت خدای ثروت رو برای شما توضیح دادم، ولی هنوز چند روز نگذشته خیلی از شما عزیزان سوال کردید که چجوری میتونید از این خدا کمک بگیرید. یعنی اومدید امتحان کردید دیدید نمیشه. برام خیلی عجیب بود. عزیزان، مرحله قبلی رو شما باید چند ماه انجام بدید. باید این ایگورگور، اون خدای ثروتی رو که ساختید، اول قویش کنید، بهش نیرو بدید، تغذیهش کنید تا بتونه برای شما کاری انجام بده. اون خدا جزئی از ناخودآگاه شماست، انرژی منسجم شماست. برای کمک گرفتن نیاز نیست به سختی بیفتید. چجوری با خودتون حرف میزنید هنگامی که تنهایید و نجوا میکنید در ذهنتون و درخواست کمک از خود برترتون رو دارید؟ چجوری کمک میخواید؟ چجوری درخواست کمک میکنید؟ همونطوری هم از خدای ثروت باید درخواست کمک کنید. البته برای این منظور من یک پروسیجر 3 مرحله‌ای رو تنظیم کردم که الان براتون شرح میدم. این پروسیجر 3 مرحله‌ای اول از همه احضار هست، یعنی خدایی رو که ساختید و تقویتش کردید حالا باید احضارش کنید. مرحله دوم مرحله‌ایه که باید درخواست کمک بکنید ازش. اون هم چیز سختی نیست، خیلی ساده براتون شرح میدم. و مرحله سوم که بسیار مهمه و پیشنهاد میکنم با دقت بهش توجه کنید، مرحله تغذیه و رهاسازیه. یعنی خدایی رو که ساختید و دارید ازش کمک میخواید، حالا باید تغذیهش کنید. مثلا باید بهش توجه کنید از لحاظ ذهنی و احساسی، با قدرت کلماتتون تغذیهش کنید و همچنین براش قربانی بدید. این بسیار مهمه که در انتهای ویدیو براتون شرح میدم. اگر مشتاقید بشنوید لطفاً تا پایان ویدیو با من همراه باشید. اولین مرحله احضار هست. در پروسیجر 3 مرحله‌ای احضار بود، درخواست کمک بود و تغذیه و رهاسازی بود. اولین مرحله احضار هست. برای منظور عزیزان، شما باید حداقل در یک مدیتیشن ساده فرو رفته باشید. گفتم دارید با ناخودآگاه خودتون، انرژی منسجم خودتون دارید ارتباط برقرار میکنید و ناخودآگاه از جنس منطق و محاسبات نیست، از جنس انرژی، از جنس احساسه. بنابراین حداقل اینه که در یک مدیتیشن بسیار ساده فرو برید. ما هم برای منظور یه طریق خیلی ساده داریم. با 3 تا تنفس عمیق وارد مدیتیشن میشیم. میتونید با من انجام بدید. این تنفس باید به گونه‌ای باشه که عمل دم رو با 4 شماره انجام بدید یا 4 ثانیه. عمل حبس دم رو با 2 شماره انجام بدید و عمل بازدم رو با 6 شماره. به این صورت که دارم براتون شرح میدم. عمل دم میگید 1001، 1002، 1003، 1004. این میشه 4 ثانیه. 2 ثانیه حبس دم میکنید، 1001، 1002 و 6 ثانیه عمل بازدمتون باید طول بکشه. 1001، 1002، 1003، 1004، 1005، 1006. 3 بار این عمل رو تکرار کنید، یعنی عمل دم عمیق، حبس دم و بازدم رو انجام بدید. التهابات ذهنیتون فروکش میکنه، بدنتون آروم میشه، وارد یک مدیتیشن خیلی ساده میشید. هرچی البته این مدیتیشن عمیق‌تر باشه، نتیجه‌ای که ازش میگیرید بهتر جواب میده. هنگامی که وارد مدیتیشن شدید باید کار احضار رو انجام بدید. بنابراین اون نماد خدا رو، نماد زرگادی رو که با هم ساختیم رو احضار میکنید یا تو ذهنتون تصویر میکنید. اون دایره شفاف نیم متری رو یا با دستتون، با انرژی دستتون اون رو رسمش میکنید.
بعد عزیزان یه چند ثانیه‌ای 30 ثانیه‌ای باید بهش تمرکز کنید، به صورت ذهنی روش تمرکز کنید تا ایجاد بشه، تا حضور پیدا کنه، تا احضار بشه. هنگامی که این کار رو کردید، حس کردید، انرژی رو حس کردید، حضور خدای ثروت رو حس کردید، اون موقع باید جمله احضار رو بگید: ای زرگاد، ای حضور زرین ثروت، در واقعیت من آشکار شد. میتونی ساده ترم بیانش کنی: ای زرگاد، در واقعیت من آشکار شد، من آمادم تا با تو ارتباط برقرار. خیلی ساده حضورش رو باید حس کنید و این جملات رو بگید. هنگامی که احضار شد، هنگامی که حضورش رو حس کردید، اونها نشانه هایی داره. به وسیله اون نشانه ها میتونید متوجه بشید که احضار درست انجام شده. نشانه ها مثل سنگینی روی سر، نبض زدن چاکرای چشم سوم یا هر کدام از چاکراهای دیگه‌تون، یا صرفا میتونه حضور یک انرژی باشه. حضور سنگین یک انرژی رو میتونید حس کنید، یا علائم نبض زدن جایی از بدنتون. اینها نشانه اینه که اون انرژی منسجم، اون زرگاد، اون خدای ثروت حاضر شده و آماده است در خدمت شما باشه. و اما میرسیم به مرحله درخواست. خود مرحله درخواست هم چند مرحله داره. اولا خود موضوع رو به صورت شفاف باید بیان کنید، نوع کمکی رو که میخواید بگیرید. دوما فرم انرژی رو باید مشخص کنید. سوما درخواست رو به نام زرگاد گره بزنید. منظور چیه؟ الان براتون شرح میدم. منظور اینه که درخواست کمک رو خیلی واضح و شمرده بیان کنید. مثلا فرض کنید شما تولید کننده هستید و میخواید یک تولید خاص رو داشته باشید. حوصله چالش رو ندارید. نمیخواید تولیداتتون پراکنده و گسترده باشه. صرفا میخواید درآمدتون افزایش پیدا کنه. از همین تولیدی که دارید حوصله هیچ گونه چالشی رو ندارید. بنابراین خیلی راحت باید روی همین موضوع تمرکز کنید و بگید: ای زرگاد، درآمد من را از کاری که دارم افزایش بده. تمرکز میکنی روی کارت. صرفاً تمام تمرکزت روی کارته. به زرگاد، به خدای ثروت باید بفهمونید چی میخواید. میخواید از همین کاری که دارید درآمدتون افزایش پیدا کنه. این رو باید انجام بدید تا بعدا مراقب نشانه ها باشید. چون این انرژی منسجم، این خدای ثروت، نشانه هایی رو براتون میفرسته. تو ذهنتون ایجاد میکنه که چه کاری باید بکنید تا ثروتتون، جریان ثروتتون افزایش پیدا کنه. بنابراین خیلی درخواست رو واضح بیان میکنید و مراقب نشانه ها خواهید بود. دوما فرم انرژی رو باید مشخص کنید. خیلی راحت میتونی بگی: میخوام این کار افزایش جریان ثروت من ساده باشه، آسان به دست بیاد، سریع باشه و بدون مانع باشه. اینجا باز زرگاد، خدای ثروت، چیزهایی رو به شما الهام میکنه در راستای همین فرم انرژی که براش تعریف کرد. عزیزان، اگر حوصله چالش داشته باشید مسلماً راههای دیگری رو به ذهن شما میاره، الهاماتی رو برای شما انجام میده. بسته به نوع درخواستتون همون الهامات رو براتون میفرسته. پس انتظار عجیبی نداشته باشید. شما وقتی دارید میگید میخوام این فرم انرژی آسان باشه، سریع و بدون مانع باشه، طبیعتاً آگاهی هایی که بهتون میرسه، الهاماتی که میرسه، در راستای همین فرم انرژی خواهد بود. سوماً باید درخواستتون رو به نام خدای ثروتتون گره بزنید.
خیلی راحت یک جمله میتونید بگید: به نام زرگاد خدای ثروت. خیلی راحت. البته باید در همین حال حضورش رو حس کنید. نباید از حالت مدیتیشن بیرون رفته باشید. من الان براتون دارم توضیح میدم، شاید یه مقداری آشفتگی به نظر برسه، ولی شما که میخواید انجام بدید با حضور ذهن باید انجام بدید. این جملات رو با حضور ذهن باید ادا کنید. انرژی رو با حضور ذهن باید حس کنید، نه آشفته باشید. و اما همیشه در طول تاریخ خدایگان برای کمکی که به انسان‌ها کردن قربانی گرفتن. یعنی خدا رو باید تغذیه کرد. فرقی نمیکنه کدوم خدا باشه، به جز خدای خالق کائنات که مسئلهش جداست و اصلا صحبتی از اون اینجا نمی کنیم. ولی خدای ثروتی رو که آفریدید باید براش قربانی بدید، باید تغذیهش کنید. خیلی صریح بگم، قربانی نه از نوع قربانی های کثیف و قربانی های آلوده. اون قربانی ها مال خدایان جنگه، مال خدایان نفرته. ولی خدای ثروت شما قربانی میخواد که همراستا با فرم انرژی خودش باشه. خوب دقت کنید عزیزان. اگر قربانی خدایی نکرده قربانی ناشایستی انتخاب کردید، ممکنه موجودات غیر ارگانیک به شما بچسبن. خیلی هستن متاسفانه از این کارا میکنن. مثلا قسمتی از بدن حیوانات بی زبون رو انتخاب میکنن، میبرن و قربانی ایگرگرها میکنن که متاسفانه باعث میشه موجودات غیر ارگانیک به اونها بچسبن و دیگه رهاشون نکنن. و اما خدای ثروت ما یک خدای ذهنیه، خداییه که برآمده از ناخودآگاه خود شماست. پس قربانیش هم بهتره در همین راستا باشه. یعنی قربانیش به این صورت که براتون شرح میدم بهترین حالتی که میتونید انتخاب کنید. باید قربانیش افکار و عقاید و باورهای قدیمی شما باشه. این بهترین قربانی که میتونید برای زرگاد خدای ثروت بدید. یعنی چی؟ مثلا عقاید و باورهایی که از ثروت دارید و شما را عقب نگه داشته. مثلا پول چرک کف دسته، این رو از بچگی یاد گرفتید، در حالی که پول بسیار ارزشمنده. باید این دوتا رو جایگزین کنید. روی تیکه کاغذ می نویسید پول چرک دسته و این تکه رو میگیرید روی آتیش یک شعله شمع و میذارید بسوزه و توی ذهنتون هم تکرار میکنید، توی ذهنتون هم مرور میکنید که این عقیده غلطه. پول چرک کف دسته یک عقیده غلطیه و من برای همیشه این رو آتیش میزنم و قربانی خدای ثروت خودم میکنم. پس روی تیکه کاغذ می نویسید پول چرک کف دسته و اون رو آتیش میزنید و روی تیکه کاغذ دیگه یا در دفترچتون یادداشت میکنید که پول بسیار ارزشمند. یا عقاید دیگه رو میتونید انتخاب کنید که باعث شده شما رو از لحاظ مالی عقب نگه داره. بگردید در ناخودآگاهتون ببینید چه عقایدی دارید. مثلا یکی از عقاید دیگه‌ای که باعث شده شما رو از لحاظ مالی عقب نگه داره این هست که پول به سختی به دست میاد. این هم از عقایدیه که باعث میشه شما از لحاظ مالی عقب بمونید. باید این رو روی تیکه کاغذ بنویسید پول به سختی به دست میاد و آتشش بزنید و توی ذهنتون مرور کنید که پول به سادگی قابل استیصاله، پول به سادگی به دست میاد. پس اون تیکه کاغذ رو آتیش میزنید و برای همیشه این عقیده رو از ذهنتون بیرون میکنید. یا مثلا عقیده دیگه‌ای که باعث شده شما به سمت پول نرید اینه که میگید هر کی پول داره حتما دزدی کرده، حتما اختلاس کرده. مثالای بسیار زیادی وجود داره، افرادی که
از راه درست با زحمت و با فکر به ثروت رسیدن. پس این عقاید اشتباه رو روی تیکه کاغذ بنویسید و برای همیشه آتیشش بزنید. از دایره لغات ذهنیتون بیرونش کنید این ضرب المثل های اشتباه رو. و اما این قربانی بود که برای خدای ثروت میتونید بدید و اما باید خدا رو تغذیه کنید. خدای ثروت رو تغذیه کنید. من در ویدیوی قبلی قدری توضیح دادم، اینجا خیلی سریع میگم و رد میشم. بهترین نوع تغذیه ذهنیه، یعنی به صورت ذهنی به نماد خدای ثروتتون، زرقادتون توجه کنید به صورت روزانه. هر بعد 30 ثانیه 15 ثانیه با تمرکز عالی کفایت میکنه. به صورت مدیتیشن عمل کنید، چشماتون رو ببندید، نماد زرقاد رو جلوی چشمتون بیارید و وسیله امواج ذهنی اون رو تغذیه کنید. بهتر از امواج ذهنی به وسیله احساسات هست، یعنی خدای ثروت، زرقاد از جنس ناخودآگاه شماست، یعنی از جنس احساسات شماست. پس بهترین وسیله تغذیهش و قدرتمند کردنش اینه که احساساتتون رو به خورد اون بدید. مثلا احساس اقتدار کنید. در ویدیوی قبلی گفتم حس اقتدار رو تو وجودتون بگیرید، ستون فقرات صاف، شونه ها باز. حس اقتدار رو تو وجودتون بگیرید و به درون نماد خداتون تصریح کنید و بذارید خدای ثروتتون تغذیه بشه. از ناخودآگاه خود شما، از احساسات خود شما انرژی بگیره. و اما در پایان باید اضافه کنم که عزیزان، بعد از هر جلسه که برگزار کردید، جلسه رو گفتم با مدیتیشن باید برگزار کنید و تا انتهاش برید، ولی بعد از اون باید رها کنید، یعنی از فکر زرقاد، از حس زرقاد بیاید بیرون. این کارا رو در هنگامی باید انجام بدید که در حالت مدیتیشن هستید. در غیر حالت مدیتیشن بعد دیگه بهش فکر نکنید، درخواست کمک ندید. درخواست کمک باید موقعی انجام بشه که شما در فاز آلفا هستید، در حالت مدیتیشن هستید. در غیر حالت مدیتیشن باعث میشه که باورها و عقاید منفی در وجودتون رسوخ کنه و این باورها و عقاید منفی اولا شما رو از رسیدن به نتیجه باز میداره. در پایان باید باز اشاره کنم که ساده ترین روش ارتباط با خدا، هر نوع خدایی، اینه که حس کنید ناخودآگاه خودتونه. ساده بیان کنید با زبانی که خودتون با خودتون صحبت میکنید، نجوا میکنید. این روش ارتباط با موجودات اطلاعاتی یا موجودات انرژیکیه که خودتون به وجود میارید. از این که تا پایان ویدیو با من همراه بودید سپاسگزارم. تا دیداری دیگر، بدرود.